نیاز دلبستگی ایمن به دیگران یعنی چی؟ چی باعث میشه که نیاز دلبستگی ایمن به دیگران آسیب ببینه؟ حالا اگه آسیب ببینه چه تروارایی شکل میگیره و چه تأثیری روی زندگیمون داره؟ در ادامه فایل آموزشی در مورد هر کدوم از اینا توضیح میدم. سلام، مجتبی تنهایی مشاور و درمانگر. نیاز دلبستگی ایمن به دیگران یعنی چی؟ یعنی اینکه ما حمایت، محبت، همدلی از اطرافیانمون دریافت کنیم، ما رو درک کنن، احساس تعلق و خاطر به دوستان، آشنایان، اطرافیان، خانواده و شریک عاطفیمون داشته باشیم. جای خالیمون براشون حس بشه، دوست داشته باشیم تایم بیشتری رو باهاشون باشیم. نیازامون پاسخ بدن. اگه مشکلی برامون پیش اومد در دسترس باشن، بتونیم روشون حساب کنیم، ازشون کمک بگیریم و همینطور بهشون اعتماد داشته باشیم و ازشون راهنمایی بگیریم. پس نیاز دلبستگی تو زندگیمون خیلی مهمه. حالا چی میشه که نیاز دلبستگی در زندگیمون آسیب میبینه؟ اگه ما در شرایط و موقعیتی باشیم و یا در خانواده بزرگ بشیم که جوش سرد و بی‌عاطفه باشه، منزوی باشه، یعنی ارتباط با اطرافیان خیلی کم باشه و یا جر و بحث، تأخیر، توهین و تنبیه باشه و همینطور ما نتونیم در مورد نیازها، مشکلات و خواسته هامون با هیچکی صحبت کنیم و یا اینکه حس کنیم وجودمون در اون خانواده یا در اون شرایط اضافیه، برای کسی مهم نباشیم و یا والدین با همدیگه زندگی نکنن. حالا ممکن است همدیگه طلاق گرفته باشن یا فوت یکی از والدین باشه که در این صورت ما عشق و محبت رو دریافت نمی کنیم و یا اینکه نقش والدین در زندگیمون خیلی کمرنگ باشه که در این صورت نیاز دلبستگی ایمن به دیگران در ما آسیب می‌بینه و تبدیل میشه به طرد و بریدگی از دیگران. کسایی که در طرد و بریدگی هستن شرایط سختی رو تحمل کردن و اتفاقات خیلی تلخی براشون افتاده که خارج از تصورشونه و هنوزم بعد سالها هنوز براشون قابل درک نیست که چرا این اتفاقات بعد و این شرایط سخت رو تحمل کردن و به شدت آسیب دیدن که حالا با توجه به نوع و شدت آسیبا ممکنه تروارهای خاصی شکل بگیره. اگه جو خانواده بی‌ثبات باشه، منسجم نباشه، رابطه اعضای خانواده با همدیگه خوب نباشه، ترواره رهاشوری و بی‌ثباتی در ما شکل میگیره. اگه ما در خانواده باشیم که با همون بدرفتاری بشه، دروغ زیاد بشنویم، از همون سوء استفاده بشه، تو خونه‌ای که هستیم تعهد و مسئولیتی نباشه، ترواره بی‌اعتمادی، بدرفتاری در ما شکل میگیره. اگه جو خانواده سرد و بی‌عاطفه باشه، حمایت، محبت، همدلی از اینا هیچ خبری نباشه تو اون خونه، ترواره محرومیت هیجانی شکل میگیره. اگه ما رو مقایسه کنن، سرزنش کنن، طرد کنن، ترواره نقد و شر در ما شکل میگیره. اگه جو خانواده منزوی باشه، یعنی اینکه ارتباطشون با محیط بیرون، دوستان، آشنایان کم باشه، به عنوان مثال مهمانی نرن، کسی رو دعوت نکنن و حتی خود اون اعضای اون خانواده زیاد با همدیگه ارتباط نگیرن، ترواره انزوای اجتماعی شکل میگیره. حالا هرچی نوع و شدت آسیبا بیشتر باشه، تعداد بیشتری از این 5 تا ترواره در ما شکل میگیره. این 5 تا ترواره که در طرد و بریدگی شکل میگیرن بیشترین آسیبو دارن. حالا این 5 تا ترواره طرد و بریدگی چی بود؟ 1. ترواره رهاشدگی بی‌ثباتی، 2. ترواره بی‌اعتمادی بدرفتاری، 3. ترواره نقص و شر، 4. ترواره محرومیت هیجانی و 5 ترواره انزوای اجتماعی. حالا اگه نیاز دلبستگی ایمن در ما آسیب ببینه و تبدیل به طرد و بریدگی بشه و این تروارها شکل بگیره، چه اتفاقی میفته و چه تأثیری روی زندگیمون داره؟ اگه نیاز دلبستگی در ما آسیب ببینه، در بزرگسالی هم ما جذب افرادی میشیم و با کسایی ارتباط میکنیم که برخوردشون با همون سرده، رفتار خوبی با ما ندارن
از همون سوء استفاده میکنن، ما رو مقایسه میکنن، سرزنش میکنن. اگه کوچکترین عیب و ایراد یا کمبودی باشه به رومون میارن، تعهدی به ما ندارن. باید عشق و محبت رو از این افراد گدایی کرد. این خیلی دردناکه و ازشون انتظار داشته باشیم که اون کمبودها و اون خلاهای دوران کودکی و نوجوانی رو برامون پر کنن که هیچ وقت هم این اتفاق نمیافته و به همین خاطر ما به صورت شتاب زده از این رابطه به این رابطه دیگه پناه میبریم و توی این روابط سطحی به شدت آسیب میبینیم و درد و رنج زیادی رو تحمل میکنیم. یک مسئله هست که میگن عشق و محبت رو از کسی گدایی نکن، چون چیز خوب به گدا نمیدن. دقیقاً حال و روز کسایی است که نیاز دلبستگیشون آسیب دیده و تبدیل شده به طرد و بریدگی از دیگران، و یا اینکه ما از همه ناامید میشیم، دیگه یه ارتباط نزدیک و صمیمی با کسی نداریم. همیشه سعی میکنیم یه فاصله ایمن رو با دور و بریامون حفظ کنیم تا کسی زیادی بهمون نزدیک نشه، چون نمیخوایم به کسی ما وابسته بشیم و دوباره اون درد و رنج‌ها و اون خاطرات تلخ گذشته برامون تکرار بشه. کسایی که نیاز دلبستگیشون آسیب دیده روابط طولانی مدت و پایداری ندارن. روابطی دارن سطحیه یا با کسی وارد رابطه نمیشن. این افراد هم خودشون اذیت میشن هم دور و بریاشون. احساسی که زیاد این افراد تجربه میکنن احساس تنهایی، پوچی و افسردگیه و چون که نیازاشون برآورده نمیشه همیشه احساس خشم و نفرت دارن. حالا این خشم و نفرت ممکن از خودشون باشه یا دور و بریاشون، که حتما نیازه به درمانگر مراجعه کنن تا این نیاز دلبستگیشون طی جلسات مشاوره ترمیم بشه. خب تا اینجا ما فهمیدیم نیاز دلبستگی ایمن به دیگران چیه، چی باعث میشه که آسیب ببینه. حالا اگه آسیب ببینه چه تروارایی شکل میگیره و چه تأثیری روی زندگیمون داره. که 2 تا فایل آموزشی دیگه قبلا ضبط کردن که توی یکی ترواره توضیح دادم و توی اون یکی دیگه انواع ترواره و دسته‌بندی ترواره توضیح دادم. اگه اینا ندیدین حتما ببینین تا این فایل رو بهتر متوجه بشین، که حالا لینکش رو تو قسمت توضیحات میذارم. در فایل آموزشی بعدی بیشتر در مورد این 5 تا ترواره که در طرد و بریدگی شکل میگیرن توضیحات بیشتری میدم.